بسم الله الرحمن الرحیم. محمد کافرینش هست خاکش، هزاران آفرین بر جان پاکش. دوستان عزیز، اینک در رابطه با فرارسیدن سال روز میلاد مبارک رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، این رهبر بزرگ بشریت و سردار انبیا صلی الله علیه و سلم، شعر نعتیه‌ای را که سرودیم به حضور شما و حضور همه عاشقان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم تقدیم میکنم، با امید ای که همه ما و شما از شفاعت رسول کریم صلی الله علیه و سلم در روز قیامت بهره‌مند شویم. عنوان شعر است بهر گلاب. صبح چو مرغی نگه بال زد از باغ خواب، دید سحر را که هست غرقه بحر گلاب. موج زناب حیات از دل دریای صبح، باغ افق بارور از گل صد آفتاب. بسته نقابی ز نور بر رخ خود کائنات، حسن برافکنده از چهره خوبش نقاب. سوختن عشق را لذت و کیفی دگر، زان همه ذرات را سوی شرارش شتاب. سینه نرم نسیم لانه روحی بهشت، جوشش کوثر عیان از دل اشک سحاب. ابر ردای حریر بر سر دوش فلک، باد سلیمان شکوه وقت ایاب و ذهاب. آتش شوقی زمین سر زده تا آسمان، کرده به شکل شفق قلب فلک را کباب. کرده ز شبنم چمن آینه بندان درست، شیشه شبنم شده از یم رحمت پرآب. با همه رفعت فلک کرده سر عجز خم، گشته به راهی غبار گشته به کوی تراب. گشته درختان قلم بر کف استاد عشق، روی زمین و سپهر با همه وسعت کتاب. در دل الفاظ آن نور ازل در تپش، عطر حروفش بود سوی ابد راه یاب. در دل الفاظ آن نور ازل در تپش، عطر حروفش بود سوی ابد راه یاب. رفته زیاد زمان چهره تاریک شب، نام خوش روز را ورد کند به حساب. سلسله لحظه ها بس که شده مشک سود، گشته ازل با ابد بسته به مشکین تناب. سلسله لحظه ها بس که شده مشک سود، گشته ازل با ابد بسته به مشکین تناب. هر خار بود جلوگه صد چمن، دامن هر ذره بود پر ز هزار آفتاب. الغرض آیینه بود بر کف اشیا همه، تا که ز دیدار دوست جمله شود بهره یاب. الغرض آیینه بود بر کف اشیا همه، تا که ز دیدار دوست هر که شود بهره یاب. دل چو ز راه نگه واقف از آن حال شد، گشت سراپا تپش گشت همه اضطراب. کرد ز عقل این سؤال کی تو کلید امور، بهره هر پرسش است از تو یقینا جواب. این همه انوار چیست؟ این همه عطر از کجاست؟ کیست که گرد رهش ریخت به دنیا گلاب؟ این همه انوار چیست؟ این همه عطر از کجاست؟ کیست که گرد رهش ریخت به دنیا گلاب؟ کیست که قلب سحر می تپد از نور او، هر تپش آن بود جان 200 ماهتاب. کیست که قلب سحر می تپد از نور او، هر تپش آن بود جان 200 ماهتاب. در چمن عصری کیست مرغ دقایق به سیر، کز پر و بالش وزد رایحه مشک ناب. از چه زند کائنات بوسه به درگاه عشق، با همه شور و شوق دم به دم و به حساب. از چه زند کائنات بوسه به درگاه عشق، با همه شور و شوق دم به دم و به حساب. عقل به صد انکسار گفت که از عشق پرس، میل شنیدن گرت هست جواب صواب. عشق هزاران زبان ساخت ز اوراق گل، صفحه قرآن گشود کرد حروف انتخاب.
عشق هزاران زبان ساخت ز اوراق گل، صفحه قرآن گشود کرد حروف انتخاب. باز بسد افتخار گفت در این روز پاک، گشته تولد نبی احمد عالی جناب. باز بسد افتخار گفت در این روز پاک، گشته تولد نبی احمد عالی جناب. باز بسد افتخار گفت در این روز پاک، گشته تولد نبی احمد عالی جناب. آن که بود آسمان کشور معراج او، آن که بود آفتاب در یم حسنش حباب. باغ نبوت از او لانه صدها بهار، چرخ رسالت از او خانه صد آفتاب. دشت پرستش از او گلشن توحید شد، کرد ز سیلاب نور خانه ظلمت خراب. دشت پرستش از او گلشن توحید شد، کرد ز سیلاب نور خانه ظلمت خراب. گرمی خورشید ریخت در تن سرد حیات، در دل بی جنبشش کرد به پا انقلاب. جهل و خرافات را یکسره بربست در، دانش و تحقیق را یکسره بگشود باب. گردن طغیان شکست شهرگ عصیان برید، بی کس و بیچاره را داد نجات از عذاب. جهل و خرافات را یکسره بربست در، دانش و تحقیق را یکسره بگشود باب. گردن طغیان شکست شهرگ عصیان برید، بی کس و بیچاره را داد نجات از عذاب. ظلم و جفا را زدود عدل و وفا را ستود، ظلم و جفا را زدود عدل و وفا را ستود. از مژه بسترد اشک و از دل چاک التهاب، از مژه بسترد اشک و از دل چاک التهاب. کرد به دست کرم با همه رحمت برون، سید والا گوهر صاحب فصل الخطاب. برده در بند را از دل دریای خون، خواجه خونخوار را از یم مست شراب. کرد به دست کرم با همه رحمت برون، سید والا گوهر صاحب فصل الخطاب. برده در بند را از دل دریای خون، خواجه خونخوار را از یم مست شراب. برد ز طبع بشر میل بشر خوارگی، شست ز روح بشر نقش کلاب و ذئاب. بوی محمد آمد اول بکن تارت، وانگه بکن عبادت از سورای قرآن. بوی محمد آمد تا بکن و یاسین، وانگه بگو یامین از سورای فرقان. بوی محمد آمد آنش دری کشاده در انتظار یزرد، از
در سرای جنت روی محمد آمد. مسکن ابلیس بود قلب و دماغ بشر، مسکن ابلیس بود قلب و دماغ بشر، رفته در آغوش جهل عقل و ضمیرش به خواب. پرتو تعلیم او آینه آنجا گذاشت، گشت در آن جلوگر حسن خدا به حجاب. پرتو تعلیم او آینه آنجا گذاشت، گشت در آن جلوگر حسن خدا به حجاب. خط رهایی نوشت بر ورق کائنات، امی ناخوانده درس صاحب ام الکتاب. خط رهایی نوشت بر ورق کائنات، امی ناخوانده درس صاحب ام الکتاب. نیست بجز راه او راه دگر مستقیم، نیست بجز رأی او رأی دگر در صواب. این ره آزادگی است، این ره آزادگان، برده طاغوت را باشد از آن اجتناب. نیست بجز راه او راه دگر مستقیم، نیست بجز رای او رای دگر در صواب. این ره آزادگی است، این ره آزادگان، برده طاغوت را باشد از آن اجتناب. سید والا گوهر امت خود را ببین، غرقه خون و سرشک مرد و زن و شیخ و شاب. داغ شهیدان جور سوخت دل خاک را، گشت شرارش بلند تا در نیلی قباب. شام غم اندودشان دید فلک شد حزین، اشک به چشم از نجوم شعله به جان از شهاب. این سخن تارشی تحفه ناچیز اوست، بر در تو سیدا روی خود از وی متاب. این سخن تارشی تحفه ناچیز اوست، بر در تو سیدا روی خود از وی متاب. باد به تو صد سلام، باد به تو صد درود، تا که بود لحظه ها سوی ابد در شتاب. باد به تو صد سلام، باد به تو صد درود، تا که بود لحظه ها سوی ابد در شتاب. All the poetry ever written, every verse and every line, all the love songs in the world and every melody and rhyme, if they were combined, they would still be unable to express what I want to define when I try to describe my love for you. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صل عليه، يا ربي صل عليه، يا ربي صل عليه صلوات الله عليه. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.